اون همین بچه رو داره که من هیچ وقت نمیتونم به فرهان بدم. این نقطه ضعف و نشونه گرفته و ازش سوء استفاده میکنه. فرهان، همچین مسئله بزرگی ازم پنهون کردی؟ آخه چرا پسرم؟ سلامتی شما از همه چیز برای من مهمتره. همین الانشم به خاطر آرمان خیلی غمگین هستیم. اگه این مسئله رو بهتون میگفتم دوباره یک نگرانی براتون پیدا میشد و من نمیخوام حداقل شما به خاطر من نگران باشین. اما خوشحالی چی میشه پسرم؟ میخوای همه عمرت در حسرت بچه باشی؟ قبل از ارسلان شاید حسرتش رو میخوردم، اما بعد از به دنیا اومدنش من دیگه کمبود بچه رو حس نمیکنم از این نعمت محرومم. ارسلان پسر تاراست عزیزم. اون هر زمان میتونه اونو با خودش برداره ببره. چرا باید ببره؟ اینجا که خونه خودشه، خونه شوهرشه. آره، خونه خودشه، اما خونه شوهری که توی این دنیا نیست. شما چی داریم میگین مادر؟ ببین فرهان، واقعیت اینه که پسر من دیگه به این دنیا هیچ ارتباطی نداره، اما ارتباط تارا با این دنیا و این جامعه نمیتونه از بین بره. اون یه زندگی طولانی پیش رو داره، امروز نه فردا. بالاخره به سایه یه مرد نیاز داره. اگه مثل یه کپک سرتو زیر برف کنی نمیتونی واقعیت رو تغییر بدی و ما بیشتر از این نمیتونیم اینجا نگهش داریم. من، تو یا کس دیگه ای این فکر رو بکنه که تارا همه عمرش میخواد به اسم شوهرش توی این خونه بمونه، پس این یه ظلمه به تارا. به نظرم این بی‌انصافیه پسرم. شما چی میخواین بگین مادر؟ نه، من هیچی نمیخوام بگم. یه فکری خیلی من آزار میده که وقتی تارا بخواد از اینجا بره، پس ارسلانم با خودش میبره.